The President of the Islamic Republic of Iran, Hoja al-Islam Sayyid Ali Khamenei. صلح یک کلمه زیبا و جذاب تا اون حد که حتی آتش افروزان بزرگ بین المللی و پدیدآورندگان سلاح‌های جهانسوز نیز بدان علاقه نشان می‌دهند و ریاکارانه از آن دم می‌زنند. America is committed to ending this conflict and beginning an era of peace. We're looking for world peace. اما به نظر ما عدالت واژه‌ای که زورمندان و متجاوزان همواره با ترس و احتیاط می‌نگرند از صلح بالاتر و مهمتر است. ای بسا مظلومانی که زندگی را، رفاه را و صلح را به خاطر رسیدن به عدالت فدا کردند. اینها همواره قهرمان شناخته شده‌اند. شهرهای اروپا هنوز به مقاومت خود در برابر تجاوز هیتلری افتخار می‌کنند و لنینگراد هنوز به مقاومت 4 ساله‌اش در محاصره مهاجرین نازی به خود می‌بالد. بزرگترین آرمان بشر از اول تاریخ انسان تا امروز آرزوی عدالت است. صلح چیز خیلی خوبی است، لکن صلح اون وقتی خوب است که عادلانه باشد. مسئولان و سیاستمداران و قدرتمندان عمدتاً آمریکایی شعار طرفداری از صلح را میدن همیشه، اما عملاً صلح را دارن تهدید میکنن، دارن دنیا رو به جنگ میکشانن. At this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq. که پرچم صلح رو اینا با میبرن، صلح خیال میکنن که صلح به طور مطلق یک ارزش. نه، صلح به طور مطلق یک ارزش نیست، صلح عادلانه یک ارزش. والله ظالمی که آمد خانه مظلومی رو غصب کرد با هم دیگه اختلاف دارن میکنن، اون مظلوم اعتراض میکنه، دعوا میگه بیا دیگه صلح کنیم تا بعد هم زندگی کنیم. غصب خانه او چی میگه؟ صلح عادلانه.